تو این ویدیو قرار بچه در مورد تکست توی تب مارکس صحبت کنیم. قابلیتی که به شما این امکان رو میده که بتونید اون نوشته هایی که روی ستون ها وجود داره، حالا یا مقدارش رو زیاد کنید یا حالتش رو تغییر بدید یا توی خود ستون ها نمایش بده یا نه بالای ستون ها، کلا کاستومایز کردن نمایش، چه حالا عددی باشه، چه میجر باشه، چه دایمنشن باشه، میتونید عمق بیشتری رو باز توی تحلیل استفاده بکنید. بریم با همدیگه این ویژگی رو توی نرم افزار تابلو ببینیم. توی استپ اول من میام از خود کتگوری استفاده میکنم با میزان فروشم به صورت اینتایر ویو. خب حالا یه بحث رنگی هم خواهیم داشت که رنگ رو هم میدیم، سورت هم خواهیم کرد، سورت اسندینگ دیسندینگ خواهیم داشت. حالا شو مارکس لیبل که بزنیم بچه عدد رو، چون دیفالتش سام سیلز هستش، مجموع فروش ها رو روی ستون ها قرار میده. تو بخش اول من نیاز دارم به جای عدد فروش از عدد سود استفاده بکنم. برای همین میام پرافیت رو درگ میکنم و روی لیبل قرار میدم. وقتی رو لیبل قرار میدید اینجا رو نگاه کنید، سام پرافیت یک کادریه که توشه که همون شو مارکس لیبل است که من اینجا خاموشش کنم یا روشنش کنم، دوباره همین رو نمایش میده چون از حالت دیفالت خارجش کردم. گزینه جالبیه. حالا میخوام بیام سیلز رو هم دوباره روی ستون نمایش بدم. خب دوباره درگ میکنم میارم و روی لیبل قرار میدم. دوستان اگر شما یک میجر یا دایمنشن رو روش کلیک بکنید و کنترل نگه دارید، کلید بعدی رو بزنید و جفتش رو سلکت بکنید بندازید روی هر تبی، فرق نمیکنه، کالر، سایز، لیبل، بندازید روی لیبل، براتون نمایش میده. یعنی نیازی نیست دونه دونه انتخاب بکنید و بخواید نمایشش بدید، خیلی ساده است. سوالی که همیشه میپرسن، آیا ما اینجا میشه از دایمنشن هم توی لیبل استفاده کنیم؟ بله، من کتگوری رو میگیرم یا نه ساب کتگوری رو میگیرم روی لیبل قرار میدم، هر ساب کتگوری رو هم روش به هم داره نمایش میده. ولی خب ساب کتگوری ها توی محور من هستن، نیازی نیست که من حتما بیام و اونو روی خود ستون قرار بدم. برای همین درگش میکنی و بیرون قرار میدی که برات کلا میندازتش بیرون. فعلا ما با خود سیلز و پرافیت کار میبریم جلو. خب من نیاز دارم کاستومایز تر بشه، میخوام نوشته ها تغییر کنه، سایزش تغییر کنه. روی لیبل کلیک میکنید، گزینه اول شو مارکس که بزنید یا بهت میده یا بهت نمیده. گزینه بعدی برای لیبل هاست که اینجا شما میتونید بهش بگید من میگم سیلز باید بیاد اول قرار بگیره بعد پرافیت باشه، درسته؟ بله. و اینو وسط چینش میکنم، سایز سیلزمو بولدش میکنم، سایزشم بزرگتر میکنم. بچه این صرف اینه که شما ببینید چه اتفاقی داره میفته. اپلای میکنم، نگاه کنید داره قرار میده. خب اگه من اینو ریستش کنم برمیگرده به حالت اول، درست شد؟ پس من اینجا میتونم یه کار دیگه هم بکنم، جلوی هر کدوم از اینها بیام یه تگی اضافه بکنم، میگم این باشه پرافیت دو نقطه و پرافیت دو نقطه و گزینه بعدی سیلز. دقیقا جلوش یعنی قبلش می نویسم سیلز که توی نمایش من به صورت زیباتر نمایش بده. اپلای میکنم همونجور که شما بچه دارید میبینید
قشنگ داره برای من نمایش میده. اوکی، فعلا کارم اینجا تمومه. بخش فونتش چی؟ فونتش هم میتونیم تغییر بدیم. هر فونت دلخواهی که خواستید میتونید بذارید. بریم یه فونت خوبی پیدا بکنیم ببینیم چیز قشنگی میشه ما اینجا قرار بدیم که شما ببینید. خب فونت از این فونت استفاده بکنید. نگاه کنید خیلی شکیل‌تر، زیباتر داره نمایش میده. حالتش فونتاش میتونید رنگاش رو هم تغییر بدید. هر رنگی که خواستید میتونید بذارید. ولی خب مچ مارکس کالر رو بذارید نسبت به هر ستون رنگش رو میگیره. این گزینه خب بهتریه و جذابتری. اما اگر بخواید اینا اعداد و نوشته تو ستون نمایش بدید خب قطعا گزینه جذابی نیست. پس من از گزینه اتوماتیک استفاده میکنم. اینجا هم حالت اوپاسیتیش اگر رنگش رو انتخاب بکنید حالت اوپاسیتی میتونی بهش بدی که اوپاسیتی ها رو کم و زیاد کنی. ولی خب حالت اتوماتیک باشه دیگه اون اوپاسیتی رو به نمیده. یعنی اگه کم و زیادش هم بکنی زیاد چندان تأثیری نداره روی خود نمایشش. ولی نمایش اونور مبنی بر اینکه رنگ خود ستونات و نوشته‌های روی ستونات رو کم و زیاد بکنه وجود نداره. خب بریم گزینه الاینمنت. تو الاینمنت من میام وسط چینش میکنم. میتونید نحوه نمایشش رو تغییر بدید هر جوری که خواستید. حالا به صورت یا هوریزونتال یا ورتیکال باشه مهم نیست. میخوام بیارم وسط ستون ها نمایشش بدم همونجوری که دارید میبینید وسط ستون ها داره نمایش میده، یا نه میخوام بچسبونم به کف خود چیزها نمایشش بدم، ستون ها نمایشش بدم، یعنی از بیس بیاد این کار رو انجام بده. و اینکه خب اون مقدار فضایی که نیاز داره محدود باشه یا محدود نباشم اینجا میتونید تو بخش وارپ ازش استفاده بکنید. خب من همین وسط چینش بکنم گزینه جذابتریه و میتونیم ازش بهره بگیریم. ولی بعضیا که خیلی کوچکتره ممکنه که یه ذره از نظر دیداری قشنگ نباشه. خیلی سلیقه اینجا حرف اول رو میزنه. اینجا مارکس تو لیبل میگه همه رو نمایش بده. میگم نه، اونایی که من سلکت میکنم رو نمایش بده. میبینید هر کدومو که سلکت میکنم نمایش بده، در غیر این صورت نمایش نده. میتونیم به صورت مین و مکس رو بگیریم، میتونیم به صورت هایلایت این کار رو انجام بدیم که هر کدومو کلیک کردیم هایلایتش نمایش داده بشه. میبینید خیلی ساده و شیک و قشنگ. شما میتونید ازش استفاده بکنید. خب تو بخش مینیمم ماکسیموم بر اساس تیبل، بر اساس پن، بر اساس سل که بذارید بچه هر کدوم از اینها سله. هر بخشی که جدا بشه حالا توی تاریخ میبینید بهش میگن پن و کل این رو بهش میگن تیبل. یعنی که من بذارم بر اساس تیبل میاد مینیمم ماکسیموم بر اساس تیبل میگیره. فیلد چی؟ بر اساس پرافیت. فیلد چی؟ بر اساس سیلز. مجموع مینیمم ماکسیموم سیلز رو بهت میده. حالا اگه من بخوام مینیمم ماکسیموم پرافیت رو بده چی؟ پرافیت رو میده. مینیمم ماکسیموم پرافیت رو میده. اینم از تب مارکس. گزینه‌ایه که برای کاستومایز کردن اون مبحث نمایشی خیلی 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 به کارتون میاد و میتونید حتی نوشته ها رو هر جوری که دوست دارید کاستومایز بکنید. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم. لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.